آی آله رو کجا برد؟ مامان داروهاتو بخور. ببرش اونور، ببرش. مامان حتما یه جایی براش پیدا میکنه و میاد. پسرم آدمی نیست که توی خیابون ولش کنه. آره اما چرا تا الان نیومده؟ آی مامان دادش اومد. حمزه بیا حاله. ای وای قربونت برم. تو کجا رفته بودی پسر؟ هممونو نگران کردی. باز اینو آوردیش اینجا؟ این دوباره باهات اومد؟ برو توی اتاق مامان بزرگ، نه اتاق من. چی؟ شماها گفته بودید بدون هیچ نسبتی نمیتونه توی این خونه بمونه. پس منم باهاش نسبت پیدا کردم. من باهاش ازدواج کردم. ازدواج؟